موضوع در حقیقت انعکاس تهران بود. اون چیزی که ما از تهران داشتیم بیشتر تمرکزمون روی آدمای شهر تهران بودن. آدمایی که زندگی میکنن توی شرایطی که شهرهای بزرگی مثل تهران داره، تأثیر میذارن رو همدیگه، تأثیر میگیرن از همدیگه و این تأثیرگذاری باعث میشه که بعضی وقتا از فرم خارج میشن و در نهایت تهران شهر تاب‌آوریه. ما با تمام این فشارهایی که بهمون وارد میشه و با تمام این دفرمیگی‌هایی که پیدا میکنیم تاب‌آوری داریم و میتونیم کنار همدیگه دووم داشته باشیم و به یک شکل متحدی کنار هم قرار بگیریم. سعی کردیم که این موضوع رو توی طراحی پاویون ببینیم. در کل رویداد فرهنگی کم داریم و اگر یک رویداد تجاری میخواد اتفاق بیفته، خب ترکیب باشه با یک رویداد فرهنگی میتونه باعث افزایش کاربردی هر دوشون بشه.